بچه‌ها به اولین قسمت از سری آموزش علوم نهم خوش اومدین. اینجا کانال اینسپایر سای آکادمیه و قراره با همدیگه مفاهیم علوم نهم رو خیلی ساده و مفهومی یاد بگیریم. امروز با پارت اول از فصل اول شروع میکنیم که در مورد مواد و نقش اونها در زندگی ماه. پس پیش به سوی کتاب و قراره که بر اساس کتاب پیش بریم، چون هیچی بچه‌ها کتاب نمیشه، همه نکات داخل کتابه، فقط ما باید متوجه بشیم که چه چیزایی رو گفته. خیلی هم سفت و سختش نکنین، کلیات رو یاد بگیرین. وقتی کلیات رو یاد بگیرین کم کم چم و خم کار دستتون میاد. اول میخوام با یه مثال تدریس امروز رو شروع بکنم. بچه‌ها من وقتی که صبح‌ها از خواب پا میشم اول چی کار میکنم؟ اول مسواک میزنم. البته که بذارین اینجوری شروع کنم. اول تختم رو مرتب میکنم. وقتی تختم رو مرتب میکنم یعنی پتومو تا میزنم. بعد مسواک میزنم، یعنی از خمیر دندون استفاده میکنم. بعد از اون چی کار میکنم؟ میرم سراغ صبحانه میخورم. بعدش حالا به کارهای بعدیم میرسم. این یعنی چی؟ یعنی من توی زندگی روزمره با یه سری موادی سر و کار دارم که حالا یا از جنس چوبه یا از پشم و اینا درست شده یا مواد مصنوعیه یا مواد طبیعیه که استفاده میکنم. پس با یه سری مواد مختلف سر و کار دارم که حالا توی این فصل میایم در مورد یه سریاشون صحبت میکنیم. میگیم که هر کدومشون چه کاربردی دارن، چه ویژگی هایی دارن. پس بریم سراغ کتاب. فصل اول، مواد و نقش آنها در زندگی. اینجا یه سری مواد رو نشون داده و گفته همه چیزهایی که شما در زندگی روزمره از آنها استفاده میکنید از موادی مانند سنگ، چوب، فلز، شیشه، پلاستیک و غیره ساخته شدند. این مواد خود از یک یا چند ماده تشکیل شدند. برخی مواد خالص و بعضی مخلوطن. این مواد دو دسته بندیش و اینا رو اگر یادتون باشه توی علوم هشتم خوندیم. دسته بندیش رو یاد گرفتیم. مواد خالص عنصر یا ترکیبند. از طرف دیگر مواد ممکن است طبیعی یا مصنوعی باشند. دانشمندان با مطالعه خواص مواد و ایجاد تغییر در آنها همواره در تلاشند فرآورده‌های جدیدتر و با کارایی و خواص بهتر را عرضه کنند. در این فصل با برخی مواد و نقش آنها در زندگی انسان آشنا می‌شویم. این که میگه دانشمندا دارن تلاش میکنن تا فرآورده‌های جدیدی رو عرضه کنن. چرا این کار رو میکنن دانشمندا؟ چون انسان همواره در تلاشه که یه کاری بکنه که زندگی براش بهتر و آسان‌تر بشه دیگه. برای همین ما میخوایم اون موادی که در اختیار داریم رو ببینیم چیا هستن که بتونیم اگر از اونها درست استفاده کنیم زندگی بهتری رو هم داریم. میگه برخی مواد فلزن یا از فلز ساخته شدن. توی صفحه قبلی گفته بود دسته‌بندی‌های مختلفی رو داد دیگه که یا مواد خالصن یا مخلوطن یا عنصرن یا ترکیبن یا طبیعی‌ان یا مصنوعی‌ان. حالا اینجا میگه یا فلزن، این از این مواد برخیشون یا فلزن یا از فلز ساخته شدن. میگه در علوم هفتم با طبقه بندی عنصرها به دو دسته فلز و نافلز آشنا شد. انسان از هزاران سال پیش فلزها را شناخته و راه‌های استفاده از آنها را یاد گرفته است. انسان با کشف فلزها و شناخت آنها روش‌هایی برای ساخت اشیای مفید و گوناگون ارائه کرده است. در دنیای امروز فلزها نقش مهمی در زندگی روزانه دارند. از فلزها در ساخت خانه، پل، زیورآلات، ابزار، وسایل حمل و نقل
و حالا کاربردهای دیگه استفاده میشه. پایینم چند تا عکس آورده، گفته تصویر برخی وسایل ساخته شده از فلزها. کلا میخواد بیاد بگه که فلزها کاربرد گسترده‌ای در زندگی ما داره. جمع‌آوری اطلاعات گفته که درباره چگونگی به کارگیری فلزهای مختلف از زمان کشف تا کنون اطلاعاتی رو جمع‌آوری کنین که حالا اگر علاقه داشته باشین میتونین توی اینترنت در موردشون سرچ کنین. میگه در سالهای گذشته با برخی از خواص آهن، آلومینیوم و طلا آشنا شدید. مس یکی دیگر از فلزهای پرکاربرد در زندگی است. آیا تا به حال به سیم‌هایی که در سیمکشی ساختمان به کار می‌رود دقت کرده اید؟ بچه‌ها اینجا خودش یه سیم اومده نشون داده و داره میگه که داخل این سیم یه فلز سرخ رنگی وجود داره که براق هم هست که از چه جنسیه؟ از جنس مسه. حالا جلوتر میاد میگه دیگه، میگه که اگر قسمتی از روکش آن را کنار بزنید فلز براق و سرخ رنگی را مشاهده میکنید. این فلز مس نام دارد. فلز مس از طریق ذوب سنگ معدن آن در دمای بالا به دست می آید. اینجا 2 تا نکته است. پس میگه فلز مس از طریق ذوب سنگ معدنش به دست میاد، یعنی سنگ معدنشه که حاوی مسه و در دمای بالا این کار انجام میگیره، یعنی سنگ معدن رو میان به دمای بالایی میرسونن، ذوب که شد اون فلز مس رو حالا فرآوری میکنن و میگه نقش مهمی در صنعت کشور دارد. پایین تر اومده گفته تولید مس از سنگ معدن مس. یه معدنی اینجاست که با یه سری فرایندها فراوری میشه، خالص سازی میشه و حالا از اون سنگ معدن فلزش جدا میشه و به اون فلز کاربردی در میاد که ما در زندگی روزانه ازش استفاده میکنیم. چیزهایی مثل قابلمه هایی که برای آشپزی به کار میره یا همین سیمی که اینجا نشون داده شده. پایین‌تر میگه آیا میدانید یکی از معادن مس ایران که در حال حاضر از آن بهره برداری میشود معدن مس سرچشمه در استان کرمان است؟ که حالا اینو کلی گفته، ولی خب بچه‌ها این آیا میدانید هایی که کتاب میاره اونقدرم خالی از لطف نیست که بخونیم. ما قبلا یه استادی داشتم که میگفت که این آیا میدانید ها براش زحمت کشیده شده، حتی شده یه بارم از روش بخونید خوبه. جلوتر میاد میگه که فلز مس چه ویژگی هایی داره. میگه فلز مس به علت رسانایی الکتریکی زیاد، مقاومت در برابر خوردگی و قابلیت مفتول شدن کاربرد گسترده‌ای در زندگی امروز دارد. بچه‌ها ممکنه براتون سوال پیش بیاد که مقاومت در برابر خوردگی یعنی چی؟ وقتی فلز با اکسیژن واکنش میده، اون فلز ویژگی‌های ظاهریش یه سری تغییراتی درش به وجود میاد، انگاری که خورده شده، برای همین بهش میگن خوردگی. و فلز مس یکی از قابلیتاش اینه که این در برابر این خوردگیه یه سری مقاومت‌هایی داره، دیرتر این کار انجام میشه، برای همین برای ما کاربرد بیشتری داره. میگه استفاده از ظروف مسی برای پختن غذا و سیم‌های مسی در سیمکشی ساختمان نمونه‌هایی از کاربردهای این فلز میباشد. ممکنه سوال امتحانیتون باشه. گفته شما چه کاربردهای دیگری از مس و ترکیب‌های آن سراغ دارید؟ بعدش میاد میگه فلزها واکنش پذیری یکسانی ندارن. تا اینجا ما اومدیم فلز مس رو بررسی کردیم، اومد کاربردشو گفت، ویژگیاشو گفت، خواصشو گفت و فلز مس هم همونجوری که اول ویدیو هم براتون مثال زدم یکی از اون چیزهاییه، یکی از اون موادیه که ما توی زندگی روزمره ازش استفاده میکنیم. بعد از اون میایم به واکنش پذیری فلزات میپردازیم. نوشته میدانید که آهن با اکسیژن به کندی واکنش میدهد و به زنگ آهن تبدیل میشود. بچه اگر دقت کرده باشین
این وسایلی که از جنس آهنن بعد از یه مدتی که توی محیط میمونن رنگشون تغییر میکنه، ویژگی‌های ظاهریشون تغییر میکنه دیگه. اون مقاومت قبل رو انگار ندارن. دیدین اگر بهشون دست بزنی یه سری تیکه هایی ازشون میریزن؟ به خاطر اینه که دیگه اون آهن خورده شده و به زنگ آهن تبدیل شده. رنگش دیگه قرمز رو به قهوه‌ای تقریبا. بعد میگه که فلز مس نیز با اکسیژن به کندی ترکیب و به مس اکسید تبدیل میشود. پس تا اینجا یاد گرفتیم که آهن و مس چجوری شد؟ آهن و مس میان و به کندی با اکسیژن واکنش میدن. بعد از اون هم یه چیز دیگه که یاد گرفتیم، با توجه به رابطه‌ای که پایین نوشته، معادله‌ای که نوشته، وقتی یه فلز با اکسیژن واکنش میده تبدیل به اکسید اون فلز میشه. مثل اینجا که مس با اکسیژن ترکیب شده و مس اکسید رو تولید کرده. جلوتر میگه در حالی که اگر یک تکه نوار منیزیم را روی شعله چراغ بگیرید به سرعت میسوزد و نور خیره کننده ای تولید میکند. اما طلا برخلاف این سه تا فلزی که گفتیم، یعنی آهن و مس و منیزیم، که دیر یا زود با اکسیژن واکنش میدن، با اکسیژن کلا ترکیب نمیشه. پس تا اینجا یاد گرفتیم که طلا یه استثناء دیگه. زیر رنگش عوض کنم. طلا تا اینجا یاد گرفتیم که استثناء، اما آهن و مس و منیزیم با اکسیژن واکنش میدن، با این تفاوت که منیزیم سرعت واکنشش با اکسیژن زیادتره، یعنی سریعتر با اکسیژن ترکیب میشه و اکسید منیزیم تولید میشه. پایینتر در مورد این چیزایی که گفته تا اینجا یه خود را بیازمایید گفته. متن بالا را یک بار دیگر به دقت بخوانید و به موارد زیر پاسخ دهید. کدام فلز واکنش پذیری بیشتری دارد؟ بچه بین آهن و مس و منیزیم و طلا، یعنی این 4 تا فلزی که بالاتر در موردش صحبت کردیم، کدوم یکیشون بودن که واکنش پذیریشون بیشتر بود؟ منیزیم. خودش گفت که به سرعت میسوزه و نور خیره کننده‌ای تولید میکنه. پس می‌نویسیم منیزیم. کدام فلز با اکسیژن واکنش نمیده کلاً؟ طلا. 2. کدام فلزها واکنش پذیری کمتری دارن؟ بازم خودش گفته که آهن و مس به کندی با اکسیژن واکنش میدن. بریم پایینتر. یه آزمایش کنید داریم. میگه وسایل و مواد لازم به شکل کاتکبود، تیغه آهن، تیغه منیزیم و تیغه روی. یک میگه 3 بشر را شماره گذاری کنید، درون هر یک تا 1/3 حجم آن آب بریزید. 1 قاشق چایخوری کاتکبود رو در هر یک از این بشرها حل کنید. و حالا آهن رو گفته 1، منیزیم 2 و 3 هم روی. بعد گفته سرعت تغییر رنگ رو در این 3 تا بشر با همدیگه مقایسه کنید. بچه ها اینجا در مورد کاتکبود صحبت کرده. کاتکبود یعنی چی؟ فرمولش چیه؟ CuSO4 یعنی مس داره، S گوگرد داره، حالا SO4 میشه سولفات. ولی بخوایم عنصری بررسی کنیم مس و گوگرد و اکسیژن داره. و وقتی که این محلولی که ما درست کردیم، محلول کاتکبود یعنی کاتکبود و آب رو داخل این بشر را داریم و بهش آهن یا منیزیم یا روی اضافه میکنیم، میخوایم ببینیم که این محلول با این تیغه ها چه واکنشی میده. چجوری میفهمیم واکنش داده؟ از روی ویژگی های ظاهری میبینیم که تغییر رنگ اتفاق میفته. حالا چجوری بفهمیم که
کدومشون زودتر واکنش دادن، واکنش پذیریشون بیشتره، میایم به سرعت واکنش پذیریشون، سرعت تغییر رنگشون نگاه میکنیم. حالا اگر آزمایش رو انجام بدین خودتون بهتر متوجه میشین. اما اگر بخوایم تئوریشو و نتیجه آزمایش رو اینجا بهتون بگم، با توجه به اون متنی که بالاتر داشتیم میدونیم که منیزیم سرعت واکنشش بیشتر بود با اکسیژن. مس و آهن هم کند بود و نمیدونیم بین مس و آهن کدومشون زودتر بود. با این حال اینجا ما اصلا مس رو نداریم، اینجا روی رو داریم. پس اول میدونیم که منیزیم سرعت واکنشش بیشتر. منیزیم رو منویسیم. بعد از اون با توجه به آزمایشی که انجام بدین متوجه میشین که روی زودتر تغییر رنگ میده و بعد از اون هم آهن. پس منویسیم روی، آهن. البته که من اینجا نتیجه کلی رو نوشتم. میتونیم بگیم که ابتدا به شعر شماره 2 تغییر رنگ داد، سپس به شعر شماره 3 و بعد از آن به شعر شماره 1 که تیغه آهن بود. بعد از اون میگه توی قسمت 5 کدام فلز واکنش پذیرتر است. از اونجایی که سرعت تغییر رنگ در به شعر شماره 2 بیشتر بود میتونیم بگیم که منیزیم واکنش پذیرتر. پایین تر یه فکر کنید داریم، میگه در شرایط یکسان ظروف مسی زودتر زنگ میزند یا ظروف آهنی؟ چرا؟ بچه ها از اونجایی که آهن زودتر از مس با اکسیژن واکنش میده میتونیم بگیم که ظروف آهنی زودتر زنگ میزنه. این نکته‌ای که گفتم، این استدلالی رو که آوردم از کجا اومد؟ بچه توی آزمایش کنید ما میایم تیغه آهن رو، حالا این یه مقدار بیشتر بدانیده ولی برای اینکه بفهمین این اصلا این حرف من از کجا آمد، ما میایم تیغه آهنی رو در محلول کادکبود میذاریم. گفتیم محلول کادکبود مس داره، بوگرد داره، اکسیژن داره و وقتی واکنش پذیری انجام میشه در اصل، بچه این خیلی بیشتر بدانیده، در اصل این آهنا میرن جایگزین اون مسی میشن که در فرمول کادکبود وجود داره، یعنی میشه FeSO4. پس آهن رو میتونیم بگیم که واکنش پذیریش به طور کلی از مس بیشتره. برای همینه که میگم ظروف آهنی زودتر زنگ میزنه. تا اینجا توی این آزمایش کنید و فکر کنید ما میتونیم بگیم که اگر بخوایم سرعت واکنش پذیری این 4 تا فلز یعنی آهن، منیزیم، روی و مس رو بنویسیم، اول از همه منیزیم سرعت واکنشش بالاه، بعد از اون روی بالاه، بعد از اون آهن و بعد از آهن هم مس. پس این نکته رو داشته باشیم. بریم سراغ صفحه بعد. میگه در ساختمان برخی مواد نافلزها شرکت دارند. کجا رفت؟ در علوم 8 آموختید هوای پاک یک مخلوط گازی و همکنه. پس بچه هم مخلوطه هم همگن ناهمگن نیست. اون مخلوطی هم که میگیم یه مخلوط گازیه. میگه مهمترین اجزای تشکیل دهنده هوا گازهای نیتروژن، اکسیژن، آرگون، کربن دی اکسید و بخار آبه. بچه دقت داشته باشین داره میگه مهمترینشون، یعنی فقط اینا نیستن. بعد از اون میاد در مورد اکسیژن، عنصر اکسیژن صحبت میکنه و میاد خواصش و کاربرداش و اینا رو توضیح میده. میگه اکسیژن یکی از گازهای تشکیل دهنده هواست که به صورت مولکول 2 اتمی وجود داره. بچه اینجا این جمله‌ای که شروع کرده رو
داره در مورد گاز و اکسیژن صحبت میکنه. اما جلوتر که بریم میبینیم که داره بهتون شکل‌های مختلف عنصر اکسیژن رو نشون میده. میدونین که عنصر اکسیژن رو اگر بخوایم بررسی کنیم، خب عنصر اصلا اینجوری مولکول، حالا مثلا وقتی داریم در مورد اکسیژن گاز و اکسیژن صحبت میکنیم انگار داریم در مورد مولکول صحبت میکنیم، چون گاز و اکسیژن، مولکول گاز و اکسیژن از دو تا اکسیژن، یعنی یه مولکول دو اتمیه و انگاری دو تا عنصرن کنار هم دیگه که تشکیل مولکول رو دادن. اما صورت‌های مختلف اکسیژن داره میگه که چند تا شکل مختلف داره عنصر اکسیژن، چون عنصر اکسیژن که فقط یه اوه بدون هیچ پس و پیشی، چون اصلا مولکول به حساب نمیاد. بعد میگه شکل دیگری از این عنصر گاز اوزون است. گاز اوزون یکی مولکول 3 اتمیه با فرمول O3. این گاز در لایه‌های بالایی هوای اطراف زمین و همچنین در هوای آلوده یافت میشه. پس کجا ما میتونیم گاز اوزون رو بگیم که هست، وجود داره؟ در لایه‌های بالایی هوای اطراف زمین و همچنین در هوای آلوده. گاز اوزون از رسیدن پرتوهای پر انرژی و خطرناک فرابنفش به زمین جلوگیری میکنه. کارش چیه؟ از رسیدن پرتوهای پر انرژی و خطرناک فرابنفش به زمین جلوگیری میکنه و به صورت یک لایه محافظ عمل میکنه. بچه‌ها این که دارم خط میکشم به خاطر اینه که اینا یه سری کلمات کلیدی هن که بعد توی امتحانا ازش استفاده میشه. پس بدونین که گاز اوزون تشکیل یه لایه‌ای میده که اون لایه به خاطر اینکه زمین رو از اون پرتوهای پر انرژی و خطرناک حفظ میکنه میتونیم بهش بگیم یه لایه محافظه. عنصر اکسیژن افزون بر این که گازی تنفسی است، پس یکی از کاربرداش اینه که برای تنفس به کار میره، در صنعت نیز نقش مهمی داره. پس کاربرد دیگه‌اش در صنعته. این عنصر در ساختار بسیاری از ترکیب‌ها وجود داره. تا قبل از این جمله بالاتر در مورد اکسیژن که شکل 2 اتمیش بود و در مورد اوزون که شکل 3 اتمیش بود خوندیم با هم دیگه. یکی از این ترکیب‌هایی که حالا به جز این O2 و O3 سولفوریک اسید با فرمول H2SO4 که کاربردهای گوناگونی داره. توی شکل 3 اومده کاربردهای، یعنی برخی از کاربردهای سولفوریک اسید رو نشون داده: تولید شوینده ها، چرمسازی، تهیه کود شیمیایی، تهیه رنگ، تولید پلاستیک و خودروسازی. چی مهمه ازش که بدونین؟ این کاربردهایی که گفته، این که فرمولش چیه، اسمش چیه. یه بار فرمولش رو میگه، ما اسمش رو نمیدونیم، یه بار اسمش رو میگه، فرمولش رو نمیدونیم، پس یادش بگید. پایینتر میگه در فرمول شیمیایی سولفوریک اسید یعنی H2SO4 علاوه بر عنصرهای H و O یعنی هیدروژن و اکسیژن، عنصر گوگرد با نشانه شیمیایی S شرکت دارد. گوگرد جامدی زرد رنگ است. 2 تا ویژگی ازش گفته: جامده و زرد رنگه و در دهانه آتشفشان‌های خاموش یا نیمه فعال یافت میشه. کجا میتونیم پیداش کنیم گوگرد رو؟ در دهانه آتشفشان‌های خاموش یا نیمه فعال. بریم سراغ صفحه 5، صفحه بعدی. یه فکر کنید آورده، میگه شکل روبرو مدل اتمی بور برای اتم عنصرهای اکسیژن یعنی O با 8 الکترون و گوگرد S با 16 الکترون را نشان میدهد. تشابه و تفاوت این دو مدل اتمی را بیان کنید. در این فصل در مدل اتمی هسته اتم نشان داده نشده است. بچه‌ها مدل اتمی بور رو مشاهده میکنین که چه جوریه. لایه اول میبینین 2 تا الکترون داره، لایه بعدی حالا اینجا کامل پر نشده چون برای اکسیژنه، اینم برای گوگرده.
لایه بعدی با گوگرد پیش میرم. لایه بعدی 1 2 3 4 5 6 7 8. پس لایه اول با 2 تا پر میشه، لایه بعدی با 8 تا پر میشه، لایه بعدی با چند تا پر میشه؟ اینجا پر نشده. با چند تا پر میشه؟ با 14 تا پر میشه. حالا من اینو گفتم کلی بدونید، خیلی الان بهش نپرداخته. اینجا چی ازمون میخواد؟ یه تشابه و تفاوت که بین این دوتا مدل اتمی پیدا کنیم. برای اکسیژن رو بگیم لایه اول 2 تا الکترون داریم، لایه بعدی 6 تا داریم، یعنی لایه ظرفیت اتم 6 تا الکترون داره. گوگرد رو بریم 2 تا لایه اول، 6 تا لایه دوم، 6 تا لایه سوم. لایه سوم رو بهش میگیم لایه ظرفیت اتم گوگرد که مثل اکسیژن 6 تا الکترون داره. پس تشابهش میتونیم بگیم که لایه ظرفیت 6 تا الکترون داره. برای تفاوتش چی بگیم؟ همین باید کافی باشه که اکسیژن 2 تا لایه پر شده، حالا پر کامل نشده، 2 تا لایه الکترون درش حرکت میکنه و گوگرد 3 تا لایه. تفاوتش هم پس تعداد لایه ها شد. خط پایین فکر کنید میگه عنصر مهم دیگر در هوا نیتروژن است که به صورت گاز با مولکول‌های 2 اتمی N2 یافت میشه. پس شکلی از نیتروژن که ما میتونیم در طبیعت ببینیم مولکول 2 اتمی N2. گفتگو کنید میاد در مورد یه چرخه‌ای از نیتروژن در طبیعت صحبت میکنه. بعد به ما گفته که درباره این چرخه و نقش آن در زندگی در کلاس گفتگو کنید. بچه‌ها این چرخه بسیار مهمه، حتما نکاتش رو یاد بگیرین که توی امتحان به دردتون میخوره. گفتیم که نیتروژن در هوا به صورت گازه و به صورت N2 در هوا یافت میشه. این نیتروژن با توجه به فلزی که به سمت پایین داره چجوری وارد آب میشه؟ به صورت ترکیباتی که با آب تشکیل میشه وارد آب میشه. بعد از اون گیاهان این آب رو استفاده میکنن برای رشد. بعد از اون جانوران از گیاهان تغذیه میکنن. بعد از اینکه حالا یا جانوران میمیرن یا به صورت مدفوع این نیتروژن رو، حالا نه به صورت N2 فقط در هوا یافت میشه به صورت گاز، به صورت‌های مختلف با ترکیبات مختلف وارد خاک میشه اون نیتروژن و حالا اون نیتروژن یا به آمونیاک تبدیل میشه یا به نیترات. حالا که بعد از اون این نیترات، اینجا یادداشت کنم که یادتون بمونه، این نیترات یا آمونیاک که حالا یه سری فرمولا داره ولی خب ما اینجا یادش نمیگیریم، توسط گیاهان میاد جذب میشه تا گیاهان رشد بکنن یا وارد این نیترات و این ترکیباتی که نیتروژن داره در خاک وارد چرخه وارد آب میشه، یعنی که حالا باز دوباره گیاهان هم این آب رو استفاده میکنن. یا این نیتروژن که در ترکیباتی در خاک هستن توی باقی مانده این لاشه یا مدفوع جانوران دوباره به هوا برمیگرده و این چرخه همینجوری ادامه داره. اینو توضیح ندادم. این یعنی چی؟ این یعنی این که خب میدونیم که گیاهان هم تنفس انجام میدن. این نیتروژنی که در هوا وجود داره اینطوری هم میتونه وارد گیاهان بشه که حالا بعد به مصرف جانوران برسه. پایینتر حالا چیا گفته؟ در مورد آمونیاک و اینا صحبت کرده.
میگه بخش عمده گاز نیتروژن به عنوان ماده اولیه برای تولید آمونیاک که بالاتر بهتون گفتم به کار میره. فرمولشو داده، گاز نیتروژن وقتی با هیدروژن ترکیب میشه تولید آمونیاک میکنه با فرمول NH3. آمونیاک نیز در تهیه کودهای شیمیایی و مواد منفجره کاربرد داره. پس اینم از کاربردهای آمونیاک. پایین‌تر هم در مورد کاربردهای گاز نیتروژن و ترکیبات اون صحبت کرده، یعنی برای یخسازی، کود شیمیایی و تولید مواد منفجره. خب بچه ها، اینم از پارت اول از فصل 1. اگر براتون مفید بود حتما ویدیو رو لایک کنید و برای اینکه آموزش های بعدی رو هم از دست ندین کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید. اگر سوال یا ابهامی داشتین توی کامنت ها بنویسین تا با هم دیگه بررسیشون کنیم. تا ویدیوی بعدی موفق باشی و پر انرژی.